آدمخواری یکی از وحشتناکترین جنایات انسانه. اگه ویدیوهای قبلی ما رو دنبال کرده باشین، میدونین که یه قسمت در مورد آرمن مایوس، آدمخوار آلمانی، درست کردیم. امروز میخوایم در مورد یکی دیگه از سنگدلترین آدمخوارهای تاریخ که از قضا خانومم هست صحبت کنیم. لطفاً تا آخر این ویدیو همراه ما باشین. کاترین نایت در یک محیط خانوادگی غیر متعارف متولد شد و رشد کرد. مادرش باربارا روغان با جک روغان ازدواج کرده بود و با اون در شهر کوچیک آبردین در نیو سالت ویلز زندگی می‌کردن. باربارا و جک 4 تا پسر داشتن تا اینکه باربارا با دوست و همکار شوهرش وارد رابطه میشه و به همسرش خیانت می‌کنه. ماجرای خیانت خیلی زود لو میره و با توجه به کوچیک بودن محل زندگی اونها، این رسوایی باعث میشه که باربارا مجبور شه از شهر بره. باربارا با همکار شوهر سابقش به نام کین نایت به شهر مور نقل مکان میکنن و در این جا به جایی هیچ کدوم از 4 پسرش همراهش نمیان. 2 پسر بزرگتر به زندگی با پدرشون ادامه میدن، در حالی که 2 پسر کوچیکتر پیش یکی از عمه هاشون در سیدنی فرستاده میشن. زندگی در شهر مور کم و بیش با سختی ادامه پیدا میکنه و باربارا و کن صاحب 4 فرزند دیگه هم میشن. کاترین نایت فرزند سوم این زوجه و در سال 1955 به دنیا میاد. در 1959 وقتی که کاترین 4 سالش بوده، جک روغان همسر اول مادرش میمیره و 2 پسری که با اون زندگی میکردن هم میان پیش خانواده جدید مادرش. کن نایت همسر جدید باربارا الکلی و آدم عصبانی و خشنی بود. از طرفی با تهدید همواره به همسر خودش تجاوز میکرد و باربارا هم بدون رو دروایسی همه چیز رو برای دختراش تعریف میکرد و میگفت چقدر از رابطه جنسی با مردها متنفره. در نوجوانی کاترین به طور مکرر توسط چند نفر از اعضای خانواده خودش مورد تعرض جنسی قرار گرفت و این ماجرا تا 11 سالگی اون ادامه داشت. با توجه به وضعیت به هم ریخته خانوادگی کاترین، اون فقط به عموش اسکار نزدیک بود که یک سوارکار قهرمان هم بود. اسکار در سال 1969 خودکشی میکنه و همین موضوع باعث میشه تا زندگی کاترین از قبل هم ناامید کننده تر بشه و یه جورایی باعث نابودی درونی کاترین میشه. خود کاترین در مورد خودکشی عموش میگه که من هیچ وقت نفهمیدم چرا خودشو کشت، ولی بعضی وقتا روحش میومد پیشم و ساعتها با هم حرف میزد. کاترین با اینکه تا دبیرستان بیشتر درس نخونده بود، ولی به عنوان یک دانش آموز بولی و قلدر شناخته میشد. حداقل 2 جرم توی دوران تحصیلش انجام داده بود که یکی از اونها برمیگرده به حمله‌ای که به یکی از دانش آموزان داشته و اون رو تا سرحد مرگ کتک زده بود و یکی دیگه هم حمله کردن به یک معلم بوده. البته توی ماجرای دوم معلم چاقویی که دست کاترین بوده رو ازش میگیره و خود کاترین رو با چاقو زخمی میکنه. گفتیم که کاترین تا 15 سالگی مدرسه رو ادامه داد و بعد از اون بدون اینکه حتی سواد ساده خوندن و نوشتن رو هم یاد گرفته باشه وارد بازار کار شد. در اولین قدم توی یک تولیدی لباس به عنوان برشکار استخدام میشه و برای 12 ماه اونجا کار میکنه. بعد از 1 سال که به نسبت آروم سپری شده بود، اون یه شغل جدید پیدا میکنه و از تولیدی لباس میاد بیرون. شغل رویایی کاترین بریدن سر حیوانات توی کشتارگاه. کاترین توی کشتارگاه مشغول میشه و چند سالی هم اونجا کار میکرده و عملاً هم اونجا بزرگ میشه. استخونبندی درشتش هم به پیشرفتش توی کار کمک میکنه و خیلی زود میتونه به عنوان یک کارگر نمونه توی کشتارگاه جای پای خودش رو سفت کنه. کاترین برای اولین بار در سال 1973 با دیوید کلت ملاقات کرد. دیوید قبلا در راهن بندر فوکس کار میکرد. دیوید مصیبت‌های زیادی رو از سر گذرانده بود. مثلا دوست صمیمیش توی تصادف کشته شده بود یا در حادثه برخورد قطار با اتوبوس یک مدرسه هم حضور داشته و به مصدومان اون حادثه کمک کرد. وجود این تراژدی‌ها در زندگی دیوید اون رو به یک آدم الکلی و افسرده تبدیل کرده. اون بعد از اینکه چند باری سر کار خواب بوده و خرابکاری‌هایی کرده بود، از سمت خودش برکنار میشه و منتقلش می‌کنن به شهری که کاترین در اونجا زندگی می‌کرده. با اینکه دیوید در رزومه کاری خودش نکته قابل دفاعی نداشت، اما خیلی زود تونست تو همون کشتارگاهی که کاترین مشغول به کار بوده، کار پیدا بکنه و
اونجا با برادر کاترین رابطه دوستی عمیقی رو ایجاد میکنه. همین دوستی باعث میشه تا پای دیوید به زندگی خانوادگی نایت ها باز بشه و با کاترین آشنا بشن و در نهایت سال 1974 این دو نفر با هم ازدواج کنن. یکی از عجیبترین اتفاقات زندگی این دو نفر همون شب عروسی رخ میده، جایی که کاترین موقع خواب سعی میکنه تا دیوید رو خفه کنه. این زن دیوونه انقدر گلوی دیوید رو فشار میده که صورت دیوید کبود میشه و تقریبا داشته میمرده، اما به دلیل نامعلومی کاترین دست از خفه کردن اون بر میداره. کاترین بعدها در مورد دلیل این دعواشون اعتراف کرد که دیوید بعد از انجام دادن 3 بار رابطه جنسی میخواسته بخوابه و این موضوع باعث عصبانیت کاترین شده بود. زندگی این دو نفر به شدت خشن و با تنش ادامه پیدا میکرد، تا اینکه یک روز دیوید به خاطر شرکت در یک مسابقه دارت دیر به خونه میاد و وقتی وارد خونه میشه میبینه که کاترین تمام لباسها و کفشهاش را آتیش زده. همینطور که گیج و هاج و واج بوده از رفتار کاترین که از قضا اون موقع اولین فرزندش رو باردار بوده، از پشت با ماهیتابه ضربه محکمی به سر دیوید میزنه که باعث شکستگی جمجمه اون میشه. البته دیوید موفق میشه از مهلکه فرار کنه و به بیمارستان بره. بعد از این اتفاق دیوید دیگه پیش کاترین بر نمیگرده و در می سال 76 هم با زن دیگه ای آشنا میشه و از شهر میره. فردای روز رفتن دیوید از شهر مردم میبینن که کاترین بچهش رو توی کالسکه گذاشته و داره توی شهر راه میره. اما حرکات اون و تکونهایی که به کالسکه میداد شبیه به آدمهای روانی بود و همین باعث میشه تا پلیس کاترین رو دستگیر کنه و به بیمارستان روانی بفرسته. در بیمارستان روانی کاترین به دلیل افسردگی بستری میشه و چند هفته تحت درمان قرار میگیره. بعد از مرخص شدن از بیمارستان مجدداً دخترش ملیسای 2 ماهه رو روی ریل راهن شهر ول میکنه و بعد از دزدیدن یه تبر به شهر میره و چند نفر رو تهدید به کشتن میکنه. در همین حین مردی که به اولتد معروف بوده در نزدیکی ریل راهن مشغول جستجوی قضا بوده و فقط چند دقیقه قبل از عبور قطار از روی ملیسا اون رو پیدا میکنه و نجاتش میده. کاترین دوباره دستگیر میشه و به بیمارستان منتقل میشه. اما پزشکان بیمارستان معتقد بودن که این زن سالمه و به خاطر همین فردای اون روز مجدداً اون رو مرخص میکنن. چند روز بعد از این ماجرا کاترین دوباره با یک چاقو به یک زن حمله میکنه. یک ضربه به صورت اون میزنه و ازش میخواد تا با ماشینش کاترین رو به کوینزلند، شهری که دیوید اونجا رفته، برسونه تا اون بتونه شوهرش رو پیدا کنه. زن هم به ناچار با کاترین همکاری میکنه، اما وسط راه وقتی که به یک پمپ بنزین میرسن زن موفق میشه فرار کنه و به پلیس خبر بده. تا وقتی پلیس برسه کاترین یه پسر جوون رو گروگان میگیره و باعث ایجاد رعب و وحشت توی پمپ بنزین میشه. خوشبختانه وقتی پلیس سر میرسه موفق میشن که کاترین رو خلع سلاح کنن و اون رو مجدداً به بیمارستان روانی بفرستن. کاترین مجدداً در بیمارستان روانی بستری میشه و اونجا به پرستاراش میگه که میخواسته مکانیکی که توی اون پمپ بنزین مغازه داشته رو به خاطر تعمیر کردن ماشین دیوید بکشه. کاترین میگفت که اگر دستگیر نمیشدم و میتونستم به کوینزلند برم، دوست دختر و مادر دیوید رو هم میکشتم. وقتی پلیس به دیوید ماجرا رو اطلاع میده، دیوید خیلی متاثر میشه و دوست دختر خودش رو ول میکنه و به خاطر دلسوزی به همراه مادرش به شهر قبلیشون برمیگرده. کاترین فقط 3 ماه در بیمارستان بستری میمونه و به بهانه مراقبت از مادر شوهر پیرش موفق میشه تا نظر دکترها رو برای مرخص شدن جلب کنه. در 9 آگوست 1976 اون از بیمارستان مرخص میشه و به همراه دیوید به حومه شهر نقل مکان میکنه. اونجا موفق میشه که در یک کشتارگاه جدید استخدام بشه و چند سال بدون دردسر از زندگیش رو بگذرونه. کاترین و دیوید در 6 مارس 1980 دومین دخترشون به نام ناتاشا رو هم به دنیا میارن، اما زندگی مشترکشون فقط تا سال 84 ادامه پیدا میکنه. این بار کاترین دیوید رو ترک میکنه و مدتی رو در خونه پدریش زندگی میکنه. در این سالها به دلیل کارهای سختی که در کشتارگاه ها انجام داده بود دچار آسیب دیدگی های جدی از ناحیه کمر شده بود و از دولت درخواست از کار افتادگی کرده بود. بیمه هم علاوه بر حقوق از کار افتادگی یه خونه در آبردین به اون میده که اجاره خیلی کمی داشته. این رو توی پرانتز بگم، خیلی جالبه که آدمی با این سابقه از خشونت و بستری بودن در بیمارستان های روانی انقدر تحت حمایت
دولت قرار می گرفته. 2 سال بعد از جدایی کاترین از کلیت، کاترین با یک کارگر معدن 38 ساله به نام دیوید ساندرز آشنا میشه. این آشنایی باعث میشه تا ساندرز به خونه کاترین نقل مکان کنه. البته رابطه ی این دو نفر آنچنان سالم و بدون دردسر هم نبود. خیلی زود مشکلات و اختلافهای اونا جدی میشه و کاترین بیشتر اوقات ساندرز رو از خونه بیرون میکرده، ولی بعد از چند ساعت برای آشتی پیش قدم میشده. حتی یک بار در یکی از دعواشون کاترین گلوی سگ 2 ماهه ساندرز رو جلوی چشمای ساندرز میبره. اما به هر حال اونا در سال 1988 صاحب یه دختر میشه. خونه کاترین با پوست حیوانات، جمجمه اونها، شاخ، تله های مختلف زنگ زده، کت های چرمی، چکمه های قدیمی، قلاده ها، چنگک ها و چنگال ها تزئین شده بود. این دکوراسیون به قدر شلوغ و عجیب بود که تقریباً هیچ فضایی از خونه از جمله سقف ها بدون پوشش باقی نمونده بودن. یه روز که طبق معمول کاترین و ساندرز با هم دعوا می کردن، کاترین با اتو یه ضربه محکم به صورت ساندرز میزنه و قیچی رو بر می داره تا شکم اون رو پاره کنه. اما ساندرز به طرز معجزه آسایی موفق میشه که از دست کاترین فرار کنه. 2 روز بعد که ساندرز به خونه بر می گرده، میبینه که کاترین تمام لباسها و وسایل اون رو با همون قیچی بریده یا خراب کرده. همین ترس باعث میشه که ساندرز از خونه بره و برای چند ماهی بر نگرده. بعد از چند ماه که تصمیم میگیره برای دیدن دخترش سری به کاترین بزنه، متوجه میشه که کاترین پیش پلیس رفته و ادعا کرده که ساندرز اون رو میزده و یک حکم جلب هم براش گرفته. در این نقطه ساندرز برای همیشه پاش رو از زندگی کاترین بیرون میکشه و دیگه هیچ وقت علنی خودش رو به کاترین نشون نمیده. بعد از این اتفاقات مردهای زیادی وارد زندگی کاترین شدن و همشون بعد از یه مدت رابطه داشتن با این شخصیت روانی اون رو ترکش میکردن. تا اینکه در سال 1990 کاترین متوجه میشه که بارداره و پدر بچهش مرد 43 ساله به اسم جانه. کاترین و جان صاحب یک پسر میشن که اسمش رو میذارن اریک. رابطه ی این دو نفر تا 2 سالگی اریک، یعنی 1992، ادامه پیدا میکنه، ولی کاترین به خاطر یه مرد دیگه جان رو ترک میکنه. این مرد جدید که کاترین باهاش رابطه برقرار میکنه هم از قضا اسمش جان بوده. جان چارلز توماس پرایس. جان پرایس 37 سال داشت و قبل از آشنایی با کاترین 3 تا بچه داشت و از همسرش جدا شده بود. بچه کوچکترش پیش همسرش زندگی میکرد و 2 بچه بزرگتر با جان پرایس زندگی میکرد. در نتیجه رابطه کاترین و جان پرایس 5 تا بچه رو درگیر میکرد. 2 تا از بچه های جان و 3 تا از بچه های کاترین که پیشش زندگی میکرد. پرایس از خشونت ها و دیوانگی های کاترین اطلاع کامل داشت، اما نمیدونست که چه زندگی پلیدی در انتظارشه. این 2 نفر به همراه 5 فرزندشون به یک خونه جدید نقل مکان میکنن و زندگیشون رو شروع میکنن. این 2 نفر زندگی پرفراز و نشیبی رو داشتن، اما با این حال هنوز ادامه میدادن تا اینکه سال 1998 کاترین اصرار میکرده که بعد از این همه سال زندگی با هم باید ازدواج کنیم، ولی جان پرایس زیر بار نمیرفت. کاترین برای اینکه این کار جان رو تلافی کنه، از وسایلی که جان از محل کارش دزدیده بوده و به خونه آورده بوده فیلم میگیره و میفرسته برای صاحب کار جان. مشخصه که رئیس جان رو اخراج میکنه. جان هم وقتی مطلع میشه که کاترین این کار رو کرده ترکش میکنه، ولی بعد از یه مدت دوباره به رابطهشون برمیگردن، اما این بار جدا از همدیگه زندگی میکردن. این مدل از زندگی تا فوریه سال 2000 ادامه پیدا میکنه. در همون ماه کاترین در جریان دعوایی که با جان پرایس داشته با چاقو بهش حمله میکنه و چند ضربه به قفسه سینه اون میزنه. هرچند که جان نمیمیره، اما از زندگی با کاترین خسته شده بوده، به دادگاه میره و یه حکمی میگیره که طی اون کاترین حق نزدیک شدن به اون و فرزندانش رو نداشته باشه. البته ترس جان از کاترین بیشتر از این حرفا بود که داشتن یک حکم خیالش رو راحت کنه. به خاطر همین به همکارای جدیدش میسپره که اگه یه روزی شد که من سر کار نیومدم، بدونید که کاترین منو کشته.
بعد از ظهر روز 29 فوریه سال 2000 جان از سر کار به خونش میره و میبینه که با اینکه کاترین اونجا نیست اما اومده و بچه ها رو فرستاده خونه همسایه تا اونجا بمونن و بخوابن. اشتباه بزرگ جان پرایس این بود که دنبال بچه هاش نرفت و به جاش رفت به یه بار و تا ساعت 11 مشروب خورد و مست و لایعقل به خونه برگشت و خوابید. نیمه های شب کاترین به خونه پرایس میره. رفتار این زن به قدری عجیب و ترسناکه که آدم باورش نمیشه. کاترین لباسهاش رو در میاره و با لباس زیر جدیدی که خریده بوده میشینه تلویزیون نگاه میکنه. بعد دوش میگیره و پرایس رو بیدار میکنه تا با هم رابطه جنسی داشته باشه. پرایس هم که هنوز مست بوده متوجه هیچ چیزی نبود. بعد از رابطه جنسی جان پرایس دوباره میخوابه. ساعت 6 صبح روز بعد همسایه ها میبینن که ماشین پرایس وسط خیابون رها شده و همکاراش هم میبینن که اون سر کار نیومده. با توجه به هشداری که خود پرایس قبلا داده بوده یه کارگر میره سمت خونش تا ببینه ماجرا از چه قراره. کارگر با همسایه ها که تو خیابون بودن صحبت میکنه و همه با هم به این نتیجه میرسن که باید پنجره اتاق خونه پرایس رو بشکنن و وارد خونه بشن. وقتی که نزدیک خونه اون میشن میبینن که روی در ورودی خونه اثر خون وجود داره. به پلیس خبر میدن و پلیس ساعت 8 خودش رو به محل میرسونه. پلیس بعد از شکستن در خونه وارد میشه و با جسد پوست کنده شده ی جان پرایس که از سقف آویزون بوده روبرو میشه. ماجرا از این قرار بود که همون شب پرایس وقتی میخوابه کاترین با یک چاقوی قصابی میره بالا سرش و با چاقو تلاش میکنه تا اون رو بکشه. جان از خواب بیدار میشه و میخواد فرار کنه. حتی موفق میشه که در رو باز کنه و بیاد تو حیاط. ولی کاترین میگیرتش و دوباره میکشونتش تو خونه. در نهایت مجموعاً 37 بار با چاقو به جان ضربه میزنه و بیشتر اندامهای حیاتیش رو پاره میکنه. قسمت غم‌انگیز ماجرا اینجاست که بعد از کالبد شکافی مشخص میشه که جان بعد از این ضربات هم تا مدتی زنده بوده و عملاً به خاطر خونریزی شدید جونش رو از دست میده. کاترین بعد از اینکه میبینه جان حرکتی نمیکنه کارت اعتباری اون رو بر میداره و میره از ATM مرکز شهر $1000 هم برداشت میکنه که یه پولی تو دست و بالش باشه. چند ساعت بعد کاترین مجدداً به خونه پرایس برمیگرده و با قلاب گوشت کشتارگاهی که با خودش آورده بود جنازه جان رو توی یکی از اتاقها آویزون میکنه. پوست بدن اون رو میکنه، سرش رو میبره و قسمتهایی از بدنش رو هم جدا میکنه. کاترین سر و قسمتهایی که جدا کرده بود رو توی یک قابلمه میریزه و به همراه سیب زمینی، کدو تنبل، چغندر، کدو سبز و کلم میپزه. بعد از پختن گوشت یک میز میچینه و غذایی که پخته بوده رو توی دو کاسه جداگانه میکشه و روی میز میذاره. کنار هر کاسه هم اسم بچه های جان پرایس رو مینویسه. میخواسته وقتی اونا به خونه برمیگردن از غذایی که با گوشت پدرشون تهیه شده بخورن. البته پلیس مقداری از غذا رو هم روی چمن حیات پشتی خونه جان پرایس پیدا میکنه و حدس میزنه که خود کاترین اون رو خورده اما به دلیل طعم بد غذا اون رو ریخته بیرون. وقتی پلیس در خونه جان پرایس رو میشکنه و وارد میشه سر اون رو توی یک قابلمه با سبزیجات پیدا میکنه. قابلمه هنوز گرم بوده و تخمین زده شده که در دمای 40 تا 50 درجه سانتیگراد برای مدت نسبتاً طولانی قرار گرفته. این نشون میده که پخت و پز در اوایل سحر انجام شده بوده. کار دیگه‌ای که کاترین انجام داده بود این بود که بالای یکی از عکسای پرایس که خون‌آلود بود و تکه‌های کوچکی از گوشت بهش چسبیده بود نوشته بود به خاطر تجاوز به دخترم. البته این اتهامات علیه جان پرایس در دادگاه رد شد. حالا ببینیم توی دادگاه کاترین ما چی گذشته. اولین دادگاه کاترین در 15 اکتبر سال 2001 برگزار شد.
کاترین و وکلاش تلاش میکردن تا قتل رو غیر عمد جلوه بدن و در این راه کاترین ادعا میکرد که دچار فراموشی شده و واقعیت رو به خاطر نمیاره. البته روانپزشکان مورد اعتماد دادگاه هم به این نتیجه رسیدن که اون دچار اختلال شخصیت مرزیه، ولی این نمیتونه دلیلی بر عدم سلامت کاترین در موقع قتل باشه. در طول دادگاه بارها کاترین دچار حملات عصبی شد، ولی به دلیل حساسیت موضوع و البته بی سابقه بودن اون در استرالیا پرونده به صورت ویژه و خیلی سریع مورد بررسی قرار گرفت. در نهایت قاضی و هیئت منصفه با توجه به شدت جنایات و سابقه بسیار بد کاترین در 8 نوامبر کاترین رو گناهکار دونستن و برای اون حکم حبس ابد رو صادر کرد. روی حکم کاترین نایت نوشته شده بود هرگز آزاد نشود. این اولین بار در تاریخ استرالیا بود که زنی به حبس ابد بدون آزادی مشروط محکوم میشد. در جوان سال 2006 وکلای کاترین در اعتراض به مجازات ابد ادعا کردند که مجازات حبس ابد بدون آزادی مشروط برای یک فقره قتل بسیار شدیده. اما دادگاه تجدید نظر در سپتامبر همون سال این درخواست رو رد کرد و در حکم خودش نوشت این یک جرم وحشتناک و فراتر از تصور یک جامعه متمدن بود. کاترین نایت هنوز هم در زندان زنان سیلور واتر در نیو سولت ویلز استرالیا زندانیه. اگر به این دست ماجراها و به این دست ویدیوها علاقه دارین لطفاً زیر همین ویدیو دکمه سابسکرایب رو بزنید. زنگوله کنارش رو فعال بکنین تا از آخرین ویدیوهامون باخبر بشین. نظرهاتون رو با همون در میون بذارید و اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً علاوه بر لایک کردن اون رو با دوستانتون هم به اشتراک بذارید. مرسی که با ما همراه بودین.